بسم الله الرحمن الرحیم. گفتگوی از مو درباره زی بود که بعضی اوقات در من یک سوسایتی بلاها نازل میشه، گرفتاری ها مایا، مصیبت ها مایا، منی خانه ها جنگ ها میشه یا مریضی که است مایا، بیماری ها یک خانه را درگیر مونه. فکتر ازی چی است و عوامل چی است؟ در امی ابتدا بگم که عواملش بسیار زیاد است، یعنی فکترز ممکنه مختلف باشه، دیفرنس باشه، لیکن طبق یک روایت که متوخکنی رسول گرامی اسلام فرموده و اطرافیای خور گفت که بعض اوقات اگر اینی کار در منی سوسایتی انجام نشنه، خداوند متعال او سوسایتی را در زی بلاه گرفتار مونه. البته 100% ما گفتم 100% ای فکتر شده نمیتونه، لیکن خب به هر حال باید طرفش توجه بدی که این فکتر امکان داره که اینی بلا را در منی سوسایتی بیره. رسول گرامی اسلام میفرماید که اذا ترکوا الصدقات کثر الامراض. وقتی که در من یک سوسایتی صدقه دو کم شد، اونجی بدانیم که امراض زیاد میشه، بیماری ها زیاد میشه. در من یک خانه میگنی که بیماری مایا. لذا اسلام از یک طرف میخواه که صدقه در من معاشره رواج پیدا شونه، که مردم به طرف فقرا، به طرف نادار افراد توجه بیده. از دیگه طرف میخواه که دمزی صدقه دو خدا که انسان که خدا رابطه خو برقرار کنه، و سیمنه ای که از بلا که است میخواه دور کنه. بعض مؤمن میخواه بگی که 100% ایتنیه که امی صدقه انسان نده و در بلا گرفتار شونه یا در مریضی گرفتار شونه یا در مشکلات گرفتار شونه. نه، لیکن یک چیزی که بدون تردید و بدون شک از طریق روایات و از علما که شنیده یا روایات را خوانده، اویه که صدقه بلا را رفع مونه، مریضی را که است رفع مونه، بیماری را از بین مبره و من یک خانه صحت و سلامتی را میره. و حال مو یقیده مو هسته که صدقه که در من یک سوسایتی یا یک من خانه رواج پیدا کرد، اونجی مریضی که است ختم میشه. لذا کوشش کنیم که به فقرا برسین، به نادار افراد برسین. اینجا یک نکته دیگه میخوایم بگم، اویه که کوشش کنی که صدقه هم بعض اوقات مستحق را باید مستحق افراد را پیدا کنی صدقه بدی. صدقه مستحبی که میدی جدای از فطره روزه هسته و این سادات را هم داده میتونی، یعنی سادات غریب افراد که غریب هستن، نادار هستن، اونا را هم داده میتونی. یک غلط کانسپت منی ماشی از موسته که صدقه ای که روزانه مو برمونی اونا را مو سادات داده نمیتونی. نه، ایتر نیسته، بلکه مو زکات داده نمیتونی و فطره روزه را داده نمیتونی سادات را، یعنی عام انسان ها سادات را داده نمیتونه. یک نکته دیگه ای که میجی میخوایم بگم، کوشش کنین که صدقه جمع شونه. مثلا جمع شونه ایگو وقت شما درای کار رایسته، نوکری رایسته، یک آدم را داره پیمیدین، این بسیار خوب است. یک وقت است که تو یک صدقه را جمع کو و منی امزو رشته دارای خو یک مثلا یک دولی جور کنه، یک صندوق جور کنه، صدقه را انسان جمع کنه، هر روز صدقه بیده و او یک مناسب قیمت، یک مناسب پیسه که جمع شد، یک مناسب مقدار که جمع شد، او را ایگو فقیری که واقعا درمانده هست و او کار نمیتونه، مثلا این کار پیدا نتونسته، بریزو کسته ایگو کاروبار کسته شروع کنه. ای مهمتر است، چون که در بنی سوسایتی مو خیرات را برحال درسته که ما بعض اوقات خیرات میدی، بعضی از خانهش گوشت نیه او رو میدی یا افطاری کراومونی، بسیار خوب ثوابم داره، چون که ممکنه در موشو بچهزو دلش خواسته باشه گوشت یا دلش خواسته باشه خوب خوراک، اونجا تو موری و افطاری میدی و این بسیار ثواب داره. لیکن خب به هر حال منی سوسایتی باید یک عده از افراد کوشش کنه که کاروبار کسی در راه بندازه، اینها را کاروبار بیده و اینها برای پای خو ایستاده شونه. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.